سلام دوستان، به پرو پی سی بی خوش اومدیم. میریم که قسمت دوم از آموزش آلتیوم کتابخونه ها رو با همدیگه داشته باشیم. دوستان توی سری آموزش قبل که بخش شماتیک بود کامل یاد دادیم که چطور همچین شماتیکی رو داشته باشیم. بس اگه با آموزش رو ندیدین این گوشه براتون میذارم، اول اون رو ببینید. حالا میریم سراغ کتابخونه هامون. ببینید دوستان، برای ایجاد کتابخونه ما دو نوع کتابخونه داریم. یک کتابخونه که مربوط به بخش شماتیک ماست، یه دونه هم مربوط به بخش پی سی بی ماست. میریم این دوتا رو اول با هم ایجاد کنیم. روی پروژمون کلیک راست میکنیم، add new to project و schematic library رو میزنیم. به این صورت کتابخونه شماتیکمون ایجاد میشه. خب همینجا به همون صورت کتابخونه پی سی بی مونم ایجاد میکنیم. این بار پی سی بی لایبرری رو میزنیم. بعد که این دوتا رو زدیم، همونطور که میبینید دوتا کتابخونه به ما اضافه شد. یکی کتابخونه پی سی بی مون، یه دونه هم کتابخونه شماتیکمون. حالا میریم که با همدیگه یه دونه قطعه رو به کتابخونه‌مون اضافه کنیم. پیشنهادم اینه که همون ابتدای کار که شروع میکنی کتابخونه به خصوص خودتون رو توی آلتیوم داشته باشید. اینطوری تو هر پروژه‌ای که وارد میشین یه کتابخونه بیس دارین. حالا یه تعدادی قطعه به این کتابخونه اضافه میشه. به مرور کتابخونه‌تون کاملتر میشه. سعی کنید کتابخونه‌تون هم با حداکثر جزئیات باشه که خیلی کمکتون میکنه. بریم روش اول رو با همدیگه داشته باشیم. خب دوستان، حالا که کتابخونه رو ایجاد کردیم میخوام یه سایت خیلی خوب رو توی زمینه دانلود فایل های کتابخونه بهتون معرفی کنم. اونم سایت SnapEDA هستش. ببینید توی این سایت اکثر قطعات کتابخونه هاشون به صورت آماده وجود داره. حالا قطعاتی هم که وجود نداره رو بهتون یاد میدم چطور دانلود کنید. ببینید من الان اومدم یکی از قطعاتی که داشتیم رگولاتور AMS 1117 بود. توی اینجا سرچ کردم و همونطور که میبینید یک نمونهش رو برای من آورده که این نمونه هم کتابخونه PCB رو داره، میبینید PCB فوتپرینت نوشته، هم کتابخونه شماتیک رو داره که سیمبل نوشته و هم شکل سه‌بعدی اون رو داره که همونطور که میبینید این هم شکل سه‌بعدی کتابخونه است. حالا ما میایم این رو دانلود میکنیم. دانلود سیمبل و فوتپرینت رو میزنیم، آلتیوم رو انتخاب میکنیم و شروع میکنه به دانلود کردن اون فایل برای ما. همونطور که میبینید دانلود انجام شد. من کتابخونه سه‌بعدیش رو هم دانلود میکنم. دانلود اینم انجام شد. حالا که این دانلودها انجام شد میریم توی جایی که این دانلودها رو انجام داده، قسمت دانلودها. همونطور که میبینید این دوتا اضافه شده. دوبار روش کلیک میکنیم، بعد دو تا حالت برامون میاد. بچه‌ها این اینستال رو نزنید، چون این اینستال رو بزنید بهتون میگم چه مشکلی وجود داره با این اینستال. ما اکسترکت رو میزنیم. بعد که اکسترکت رو بزنیم میاد توی این قسمت اضافه میشه. میبینید الان این دوتا میاد اضافه میشه. حالا اگه این اینستال رو میزنیم چی میشد؟ بچه این اینستال رو بزنید میاره تو قسمت کامپوننت ها، توی اینجا اضافه میکنه. اگه توی اینجا اضافه کنه بی‌نظم میشه، جزء کتابخونه شما نیست دیگه. یعنی اگه شما برید تو پروژه دیگه AMS 11 برای شما نمیادش. برای اینکه بیاد ما میایم اکسترکت رو میزنیم. میبینید الان اکسترکت رو زدیم. بعد دوبار روی این قسمت کلیک کنید کتابخونه‌اش کامل اینجا قرار داده شده. میبینید این که سیمبلشه. بعد اینجا هم کتابخونه PCB شو میبینید. حالا چجوری اینو اضافه کنیم به کتابخونه خودمون؟ میبینید ما خودمون یه کتابخونه داریم دیگه. میایم از این منوی پایین میریم سراغ شماتیک لایبرری نوشته SCH لایبرری. میبینید اینجا یه MS 1117 وجود داره. یه بار کلیک راست میکنیم، کپی میکنیم این قطعه رو. بعد که کپی کردیم میایم تو پراجکت خودمون، میریم توی شماتیک خودمون، دوباره میریم تو SCH لایبرری، توی اینجا پیستش میکنیم. الان این به کتابخونه ما اضافه شده. این پارت قبلی رو هم پاک میکنم. میبینید این الان اومد تو کتابخونه ما. حالا به همین صورت میریم اون PCB لایبرریش هم دانلود میکنیم، برای خودمون پیست میکنیم. یعنی خب ببینید اینم کتابخونه PCB شه. اگه
دکمه شماره 3 عدد 3 رو بزنید 3 بعدیش میاد. میبینید این 3 بعدیشه. حالا شیفت رو نگه دارید و کلیک راست رو تکون بدید، بخش‌های مختلفش رو میتونید ببینید. بعد عدد 2 رو بزنید دوباره میره تو پی سی بی لایبرری. بعد اینجا میریم تو پی سی بی لایبرری، این پایین این رو هم کپی میکنیم، میایم توی پی سی بی لایبرری خودمون، اینجا پیسش میکنیم، پیس وان کامپوننت پیسش میکنیم، این رو هم پاک میکنیم. اونو خودش ایجاد کرده بود وقتی که کتابخونه ایجاد کرد. خب الان این دوتا قطعه اومد توی کتابخونه ایجاد شده توسط ما. ببینید پی سی بی لایبرری. الان تو پی سی بی لایبرری ما این کتابخونه وجود داره، میتونیم استفاده کنیم ازش. توی این قسمت هم سیمبلش وجود داره. خب دوستان، حالا توی این کتابخونه خودمون ما باید این سیمبل و فوتپرینت رو به همدیگه ارتباط بدیم. چطور این کار میکنیم؟ میریم تو قسمت اد فوتپرینت، بروز رو میزنیم. حتما یادتون باشه قبلش سیو کرده باشید، یعنی این آیکون ها سفید باشن. حالا اگه سیو کرده باشیم توی این قسمت کتابخونه فوتپرینت ما اضافه شده. اوکی رو میزنیم، یه بار دیگه اوکی میزنیم. الان این سیمبل و این فوتپرینت به همدیگه ارتباط داده شدن. حالا یک بار دیگه این رو سیو میکنیم. بعد که سیو کردید دوستان یادتون باشه یک بار دیگه برید توی SCH لایبرریتون، توی این قسمت کلیک راست کنید. این نکته مهمیه. واقعا آپدیت شماتیک شیت رو هم بزنید. این باعث میشه که توی شیت اصلیتون این قطعه آپدیت بشه، به صورت آپدیت شده باشه با آخرین تغییرات شما. خب ببینید ما الان از سیمبل قبلی از کتابخونه قبلی آورده بودم، این رو دیلیت میکنم، از کتابخونه جدیدمون این سیمبل رو اضافه میکنم. اگه بیاید توی این قسمت میبینید که کتابخونه جدید اضافه شده، روش کلیک کنین قطعاتتون داخل اونه که الان ببینید من فقط یه قطعه اضافه کردم. این AMS رو میارم و توی اینجا اضافهش میکنم. دقت کنید دو طرف قرمز شده و این دوتا اتصال 3 و 2 انجام شده. حالا میریم اتصالات دیگر رو انجام بدیم. خب من اینو دیلیت میکنم. ببینید الان اینجا گرید 10. من گفته بودم با گرید 100 کار کنید. چرا؟ چون ببینید این قشنگ بیفته داخل مربع‌های کوچیکی که هستش. خب میایم اینجا میبینید قرمز شد که یعنی اتصال انجام شده. این خروجی رو هم میزنیم. من وایر رو از اینجا انتخاب نمی کنم، کنترل دبیر رو میزنم. من تو آموزش‌های سری قبل اینا رو کامل گفتم، حتما ببینید. آموزش‌ها رو من طوری میدم دوستان که واقعا بعدش میتونید وارد بازار کار بشین. بس دقت کنید به نکاتی که بهتون میگم. جدی میفرمایی؟ خب الان کتابخونه AMS 1117 هم سیمبلش اضافه شده، هم فوتپرینتش همونطور که اینجا میبینین اضافه شده، هم شکل سه بعدیش، یعنی یک کتابخونه کامل. حالا ما همین کار رو برای خازنمون باید انجام بدیم، همین کار رو باید برای ورودیمون کانکتوری که داریم انجام بدیم. یعنی یک بار دیگه میریم داخل این سایت. حالا من از قبل مثلا این کانکتور رو انتخاب کردم. این کانکتور رو دوباره به همون صورت که یاد دادم بهتون به کتابخونه‌تون میاید اضافه میکنید. چون نکته جدیدی نداره و همین روش رو هستش، من وقت ویدیو رو نمیگیرم، میرم که روش دوم رو بهتون یاد بدم. روش دوم برای زمانیه که اون قطعه‌ای که ما میخوایم کتابخونه‌اش حالا به هر دلیلی توی اینجا وجود نداره یا حالا مثلا تو سایت مرجعش وجود نداره. خب دوستان میریم سراغ روش دوم کارمون که زمانیه که این قطعه فوتپرینتش توی اسنپ EDA وجود نداره یا جزئیات اون قطعه برای ما مهمه و میخوایم بر اساس ابعادی که خودمون تعیین میکنیم باشه. خب برای این کار میریم توی قسمت PCB لایبمون، قسمت PCB لایبرریمون و از منوی بالا تولز فوتپرینت ویزارد رو انتخاب میکنیم. خب توی این بخش میاد به ما میگه که چه قطعه‌ای رو شما میخواین فوتپرینتش رو ایجاد کنید. خب ما حالا با توجه به پروژه‌مون رگولاتورمونی که از اسنپ EDA دانلود کردیم میریم سراغ خازن‌هامون. خازن‌ها رو به این روش ایجاد میکنیم. کپاسیتور رو انتخاب میکنیم.
اینجا هم یادتون باشه یونیت رو بذارید روی میلیمتر که ابعاد رو بر اساس میلیمتر وارد کنیم. با توجه به اینکه تو دیتا شیت ها بر اساس میلیمتر و اینچه، همیشه یادتون باشه شما هم همون میلیمتر کار کنین که راحت تر باشه کارتون. خب اینجا میگه قطعتون از چه نوعیه که ما SMD و دیپ داریم. خب ما قطعمون SMD انتخاب میکنیم چون میخوایم خازنمون ابعادش 0603 باشه و از نوع SMD. خب توی این بخش از ما طول و عرض پد خازنمون رو میخواد که چه طول و عرضی شما میخواین ایجاد کنین. خب برای این کار ما میایم دیتا شیت خازنمون رو دانلود میکنیم که این کار از قبل من انجام دادم. اینجا گفته recommend land pattern که پترن استاندارد برای دو نوع لحیم کاری رو اینجا به ما داده که هم ریفلو و ویو هستش که تفاوت اینا رو حالا میتونید خودتون گوگل کنید ببینید. خب ابعاد پدمون با توجه به این ابعادی که داده ارزش 8 دهمه، خب و طولش هم که 8 دهمه به صورت مربعی. خب ما میایم اینها رو وارد میکنیم توی این قسمت. این 8 دهم اینجا، اینم یه 8 دهم طولش. خب توی بخش بعدی حالا ابعاد از این وسط تا وسط پد بعدی رو خواسته که دوباره از دیتا شیتمون میایم به دست میاریم. خب اینجا دیتا شیت همیشه این ابعاد رو میده، شما خودتون میتونید اینو به دست بیارین دیگه. ببینید الان از اینجا تا اینجا که میدونیم 8 دهمه، از اینجا تا اینجا هم 7 دهمه، پس از وسط این پد تا وسط این پد میشه 7 دهم به علاوه 8 دهم که میشه 1.5. وای عجب مغزی داری. میایم اینجا میزنیم 1.5. یادتون باشه این میلیمترش رو خودش حدس میزنه که دیگه ابعادشون بر اساس میلیمتر نمیخواد بنویسید، ولی حالا بنویسید هم مشکلی پیش نمیاد. حالا این اوتلاینش رو خواسته که حالا به شکل خاصی باشه، مثلا برای قطعاتی که مثبت منفی دارن. فرض کنیم حالا خازنمون مثبت منفی داشت، ما نمیخواستیم که این اوتلاین که به رنگ سفید شما تو پی سی بی ها میبینید یه شکل باشه دیگه. حالا چون خازن ما مثبت منفی نداره، ما همون میگیم مربعی باشه این اوتلاینش. بعد طول و عرضش رو خواسته که حالا اینا رو تو ادامه خودمون درست میکنیم. عنوانش رو خواسته که حالا مثلا ما مینویسیم کپاسیتور 0603 که بدونیم که این فوتپرینت مختص یک کپاسیتور 0603. خب ببینید این ویزارد اومد این رو برای ما ایجاد کرد. حالا من این لایه‌های مختلف رو به شما میگم که چی هستن، خیلی هم مهمه دیگه. خب اول این پد رو من میارم. این پد میاد به ما توی پی سی بیمون به رنگ سفیده، این چاپ راهنما بهش میگن. میاد به ما میگه که بچه‌ها اینو همیشه یادتون باشه اینجاش باید دیلیت کنید. بعد تاپ اوورلی اسمش، میام از اونجا لاین رو انتخاب میکنم میزنم. بعد ابعادش هم که 2 دهم بود دیگه، اگه یادتون باشه اینم 2 دهم میکنم. حالا از اینجا میگیرم به این صورت میکشم. الان این شکل دو بعدی فوتپرینت ماست. همونطور که میبینید 2 تا پد داره که پدهای خازنن. خازن ما میاد میشینه روش. حالا اگه عدد 3 رو بزنی شکل 3 بعدیش رو نشون میده. همونطور که میبینید این شکل 3 بعدیه. حالا اگه L رو بزنین توی این ویو آپشن، این کانفیگوریشن، من همیشه این بیاین اینجا بعد مثلا بلو رو انتخاب کنین که کارتون دیده بشه. خب این رنگ پس زمینه اینجوری عوض میشه. خب همونجور که میبینین این خازن رو ما ایجاد کردیم، شکل سه بعدی نداره. با همدیگه میریم که شکل سه بعدیش رو دانلود کنیم و بیاریم توی این فضا. خب دوستان، حالا برای دانلود شکل سه بعدی قطعاتمون من یه سایتی رو بهتون معرفی میکنم که شکل سه بعدی قطعات رو میتونید داخلش پیدا کنید. اسمش هست 3D Content Central. حالا من تو کپشنم براتون میذارم. من اومدم اینجا و حالا کپاسیتور سایز 0603 رو سرچ کردم و حالا اولیش رو انتخاب میکنم. تنها نکته‌ای که وجود داره توی این قسمت اینه که از قسمت فرمت بیایید فرمت
استپ رو انتخاب کنید. استپ، میبینید استپ رو انتخاب میکنیم و خیلی راحت دشواری نداره اینجا، خیلی هم عالی. دانلود میکنیم. بعد که دانلود کردیم میایم توی قسمت آلتیوم و توی پلیس 3D بادی رو میزنیم. بعد که 3D بادی رو زدیم اون فایل رو که دانلود کردیم میبینید به صورت فایل استپه. دوبار روش میزنیم میاریم اینجا قرارش میدیم. بعد عدد 3 رو میزنیم. وقتی عدد 3 رو بزنیم میره تو حالت سه بعدی همونطور که میبینید. حالا ببینید دوستان یه روشی رو اینجا من بهتون بگم. توی اینجا حالا قطعات ممکنه که به شکل‌های مختلفی قرار بگیرن، تو زاویه‌های مختلفی. برای اینکه بیاد قشنگ قطعتون روی سطح پدتون قرار بگیره و یه حالت استانداردی پیدا کنه یه روشی رو بهتون میگم. برید توی قسمت تولز، بعد برید قسمت 3D Body Placement، بعد بیاین این Align Face with Board رو بزنید. اول قطعمون انتخاب میکنیم، یه کلیک میکنیم روش. حالا میگیم کدوم سطحش میخوایم بیاد روی این پدا قرار بگیره. ما الان این سطح رو میخوایم دیگه. یه دونه روش کلیک میکنیم. بعد که کلیک کردیم دوباره عدد 2 رو میزنیم. عدد 2 رو بزنیم میاد تو قسمت PCB مون. بعد میایم این قطعه رو میگیریم، راحت میاریم رو قشنگ الاین شده توی اینجا قرارش میدیم. حالا اگه 3 رو بزنیم ببینید این هم شکل سه بعدی قطعمونه. میبینید قشنگ اومد روی پد خوشتون اومد. قرار گرفت. همونطور که میبینید الان این فوت پرینتی که ساختیم الان شکل سه بعدی هم داره. حالا میخوام بخش‌های مختلف این فوت پرینتی که ساختیم رو ببینیم که چه چیزهاییه. خب من دکمه شیفت و اس رو میزنم. شیفت و اس. شیفت و اس رو که بزنیم فقط اون لایه‌ای که اینجا مشخص شده توی این قسمت به ما نمایش میده. ببینید دوستان اولین لایه تاپ لیر. تاپ لیر یعنی چی؟ ببینید این پدای قرمز رنگ بخشی از PCB ما هستن که قطعه میاد روش قرار میگیره و ما لحیم کاریمون رو انجام میدیم. یعنی اینجاها اینجا کلا محل قرارگیری اون قلع ماست. قلع ما میاد تا اینجاها میشینه. لایه دیگه که داریم تاپ اوورلی. این همون چاپ راهنماست. توی PCB ها اگه نگاه کنید یه راهنمایی هست که دور قطعات کشیده شده به رنگ سفید رنگ که این میاد نشون میده که قطعه مثلا میخواد توی اینجا بیاد بشینه و این فضا رو باید ما اطرافش خالی کنیم که حالا مثلا با قطعه بعدی میخوایم الاین کنیم یه سری استانداردها رو باید رعایت بکنیم. مورد دیگه که هست تاپ سولدره. ببینید این بخش زیر رو نگاه کنید. تاپ سولدر این چیه؟ ببینید ما یه چاپ سبز داریم. اصطلاحا بهش میگن چاپ سبز. مثلا هر PCB رو نگاه کنید یه رنگی داره دیگه. مثلا آبی میتونیم بزنیم، سفید میتونیم بزنیم، مشکی میتونیم بزنیم. خب اون چاپ رنگی که میاد روی کار قرار میگیره این تاپ سولدر یعنی چی؟ یعنی اینجاها بدون رنگ باقی میمونه. این هم نکته‌ای بود که لازم بود بدونید راجبش. و حالا بخش‌های مختلف اینم که با هم دیگه دیدیم. و یک نکته دیگه‌ای که میخوام بهتون بگم برای بخش اسمبلیه که لازمه تو همین کتابخونه نکتهشو رعایت کنیم. خب دوستان ببینید برای بخش اسمبلی ما در انتهای کار باید یه همچین فایلی رو در اختیار مونتاژکار قرار بدیم. یه فایلی که دقیقا مشخص میکنه هر قطعه تو چه جایی هستش و چه عنوانی رو داره. ببینید دوستان هر قطعه یک دیزایناتور داره. این دیزایناتور چیه؟ این دیزایناتور میاد مشخص میکنه که برای مثال خازن C12 100 نانوفاراده یا برای مثال این K1 یک رله مثلا KS با عنوان KS مثلا یا مثلا این U5 یه دونه RS405 ایزوله است. یعنی هر قطعه ای رو مشخص میکنه چه چیزیه. تا زمانی که مونتاژکار میخواد بیاد این قطعات رو مونتاژ کنه این فایل شما رو پرینت میگیره. بعد که پرینت گرفت برای مثال خازن C1 رو شما یه دونه فایل بهش میدی که مثلا میزنید خازن C1 100 نانو هاست. اون میاد 100 نانوهای مثلا 0603 رو توی اینجا قرار میده.
حالا چطوری این فایل رو ما باید خروجی بگیریم از آلتیوم؟ دقیقاً اینجاست که ما باید توی این قسمت کتابخونه‌مون یک فرایندی رو انجام بدیم تا یک لایه اضافه شه به نام لایه اسمبلی. خب بریم ببینیم که چطور ما این کار رو انجام میدیم. در ابتدا کلید L روی کیبوردتون رو بزنید. بعد که کلید L رو زدید میایم توی قسمت های مکانیکال لیر، توی این قسمت کلیک راست میکنیم Add the component layer pair رو میزنیم. بعد میایم تو لیر تایپ، خودش داره ببینید اسمبلی، ما انواع مختلفی رو داریم، حالا در آینده بهتون میگم. خب حالا شماره خواسته که حالا این شماره ها آنچنان مهم نیست. اوکی رو میزنیم. وقتی اوکی رو بزنیم یه لایه اضافه میشه به نام لایه اسمبلی که هم تاپ داره هم باتم، که اینجا هم اگه نگاه کنیم میبینید اضافه شد تاپ اسمبلی باتم اسمبلی. خب حالا این لایه رو اضافه کردیم، میایم توی این قسمت. خب اینجا دقت کنید یه روشی خوبی بهتون یاد بدم. خب ببینید دوستان، یک بار روی این قسمت کلیک میکنیم، این تاب اوورلیمون، بعد تب رو میزنیم. تب رو که بزنیم کلش رو برای ما علامت گذاری میکنه. بعد میایم کنترل سی رو میزنیم، یه دونه توی کرسرمون این موسمو میبینید یه دونه به علاوه سبز اومده، میایم این رو رفرنس پوینت ماست که کپی رو بر اساس چه رفرنسی انجام بده. ما میایم دقیقاً مرکز رو انتخاب میکنیم. زمانی که مرکز رو انتخاب کنیم ببینید کپیمون رو بر اساس مرکزش میاره. مثلا اگه من کنترل سی رو میزدم برای مثال، بذارید این نکته رو بهتون بگم به دردتون بخوره. بعد مثلا اینجا رو انتخاب میکردم، ببینید حالا دقیقا از وسط اون پد برای من کپی رو رفرنسش رو انجام میداد. خب من الان میخوام بر اساس دقیقا مرکز باشه رفرنس کپی. بعد که این کار کردم شیفت اس رو میزنم. شیفت اس رو که زدم میام تاپ اسمبلی رو انتخاب میکنم. بعد که تاپ اسمبلی رو انتخاب کردم از قسمت ادیت پیس اسپیشال رو میزنم و تیک پیس آن کرنت لیر رو انتخاب میکنم و پیس رو میزنم. یه دونه کپی از همون تاپ اوورلیرم این بار تو تاپ اسمبلی برام میارم این مرکز و انتخاب میکنم. ببینید یه کپی برای من اوورد. حالا که این تاپ اسمبلی رو مشخص کردیم، ببینید این دور کار رو مشخص کردیم، یعنی اگه خروجی بگیریم میبینید این دور این کار رو، ببینید این دور است. ما الان این دور رو مشخص کردیم. حالا باید بریم دیزایناتور رو مشخص کنیم. ببینید دیزایناتوری که ما دونه دونه نمیتونیم بیایم بنویسیم برای هر قطعه، خیلی کار سختی میشه دیگه. به خاطر همین آلتیوم یه روشی داره که الان بهتون میگم. میام این قسمت بالا پلیس استرینگ رو میزنم، میام دقیقا اینجا انتخابش میکنم. بعد که انتخاب کردیم کلیک راست میکنیم که بره. بعد دوبار روی این میزنم. بعد اینجا میبینید تکست، میگه تکستتون چی باشه. یه حالتی داره که باید بنویسیم، ولی ما اینجا نمیخوایم بنویسیم، میخوایم خودکار خودش آلتیوم بیاد دیزایناتورها رو برای این بر حسب دیزایناتوری که توی سیمبل توی این قسمت مین تعریف کردیم بیاد بچینه. برای این کار بیایید این فلش رو بزنید این قسمت و دات دیزایناتور رو انتخاب کنید. حالا اندازش هم شما میتونیم بیایم دوباره توی قسمت پراپرتیز، مثلا بیایم اینجا ابعادش رو و حتی قطر این نوشته ها رو تغییر بدیم. برای مثال من میذارم مین، ببینید کوچیک میشه. بعد اینم میذارم برای مثال 15%. ببینید اون اندازش تقریبا یه اندازه استانداردی باشه که بیاد داخل این قرار بگیره. به این صورت الان این یک کتابخونه کامل و حرفه‌ایه که ما میتونیم داشته باشیم. سیوش هم میکنیم. اینم نمای 3 بعدیش، اینم نمای فوتپرینت و پی سی بیش که تمام موارد رو تکمیل بهتون یاد دادم. این دات دیزایناتورها وقتی که حالا شما پرینت میگیرین خودش میاد به این صورت براتون نوشته های اصلیش رو میذاره، عنوانهای اصلیش رو میذاره. خب این بخش هم آموزشش رو بهتون کامل یاد دادم. یه روش دیگه میمونه، اونم بریم که با هم دیگه یاد بگیریم. خب دوستان، حالا یک روش دیگه ای رو میخوام بهتون یاد بدم که توی این روش شکل 3 بعدی قطعه‌تون هم به صورت خودکار تولید میشه.
برای این روش دوباره توی قسمت PCB لایبرریمون از منوی تولز میایم IPC Compliant Footprint Wizard رو انتخاب میکنیم. ببینید توی این بخش انواع پکیج ها قرار داده شدن. برای مثال SOIC ها هستن که برای مثلا انواع IC ها شما این پکیج رو میبینید توی دیتا شیت ها، یا مثلا SOT 223 که برای ترانزیستورها، یا مثلا رگولاتور ما هم دقت میکردید یه همچین پکیجی داشت. و حالا ما برای کپاسیتورمون پکیج چیپ رو انتخاب میکنیم که اینجا هم گفته که مثلا مناسب کپاسیتوره. حالا یه پکیج دیگه رو معرفی کرده که حالا بیشتر خازنهای تانتال توی این پکیج هستن. حالا ما همین خازن ما 0603 همین پکیج رو انتخاب میکنیم، نکست رو میزنیم. ببینید توی اینجا با جزئیات بیشتری میاد ابعاد قطعه رو برای ما مشخص میکنه. ببینید حالا دیتا شیت های مختلف رو که نگاه کنید یه مقداری خطا داره این ابعاد ترانزیستورها، حالا خازنها، هر قطعه‌ای که مثلا میاد مینویسه 8 دهم مثبت منفی 1 دهم. این توی تولید ممکنه این خطا وجود داشته باشه که برای اینکه کار دقیق تر باشه توی این سری از فوتپرینت ها، ویزارد ها، حتی اون رو هم میاد در نظر میگیره. بعد خوبیش اینه که شما هر ابعادی اینجا وارد کنید به صورت فوتپرینت و حتی سه بعدی اینجا میتونید ببینید که چه قطعه‌ای به چه شکل داره میشه. دوباره میایید این ابعاد رو طبق دیتا شیتی که دارین دقیق وارد میکنین. تو دیتا شیت این ابعاد هستش دیگه. بعد اینجا نوعش رو گفته که حالا خازنه یا مثلا سلف مقاومت دیوده که حالا ما خازن رو انتخاب میکنیم. اینجا مشخص میکنیم که آیا این خازن ما پولاریتی خاصی داره، یعنی مثبت منفی داره، که حالا اون مونتاژکار بدونه به چه جهتی میخواد این خازن آیسی یا هر قطعه دیگه ای رو مونتاژ کنه. ببینید حالا ما اینجا خازنمون پولاریتی خاصی نداره و هیچی نان میذارم، ولی مثلا اگه بگم پین 1 ببینید یه دایره میاد میکشه. این دایره ها رو آیسی ها حتما دیدید. حالا من نان رو انتخاب میکنم. حالا توی این قسمت به من میگه که دوباره ببینید ابعاد خواسته دیگه، مینیمم و ماکسیموم این از این پد تا این پد که حالا میایم وارد میکنیم. حالا میتونیم بگیم اینو به صورت دیفالت خودش وارد کنه، نکته خاصی نداره. توی اینجا میاد به ما میگه که چه حجمی میخواین این قطعتون داشته باشه. ببینید ما توی یه پکیج 0603 میتونیم حجمای مختلفی داشته باشیم. مثلا اگه قراره ما لحیم کاریمون رو خودمون توی شرکت به صورت دستی انجام بدیم، بهتره که مثلا یه مقدار بزرگتر باشه دیگه، حالا مثلا مدیوم دنسیتی باشه. یا اگه میخواد دیگه ماشینی این کار فرآیند انجام بشه دیگه این ابعاد لازم نیستش که بزرگ باشه، که خطای انسانی که تو کار نیست. ماشین دقیقاً قطعه رو میخواد بذاره سر جاش، بعد اون لحیم انجام بشه، لحیم کاری. به خاطر اون مثلا میتونیم توی کارهای حرفه‌ای‌تر حداقل دنسیتی رو برای قطعمون در نظر بگیریم که اینم میایم توی اینجا مشخص میکنیم. حالا من مدیوم میذارم. بعد توی این بخش حالا دوباره یه سری تلرانس ها رو میتونیم بیایم دقیقا مشخص کنیم براش که حالا این ابعادم تغییر بدین خودتون متوجه میشین. اینجا توضیحاتش هم نوشته، نکته خاصی نداره. دوباره این بخش هم میتونید بیاید توضیحات رو بخونید. یه سری ابعاد برای بخش چاپ قطعه است. بعد توی این بخش هم میاد دایمنشن این قسمت SMD رو مشخص میکنه که پدامون دقیقاً تو چه ابعادی باشن. ببینید بعضی دیتا شیت ها، اینجا رو من یه توضیح بدم. ببینید بعضی از دیتا شیت ها دو نوع ابعاد میان به ما میدن. یکی ابعاد دقیق خود اون قطعه، یکی ابعادی که پیشنهاد میدن برای فوتپرینت اون انجام بشه، اون ابعاد بیاد قرار داده بشه. توی اینجا اگه اون قطعه‌مون پیشنهاد داده بود میتونیم بیایم اینجا اون رو تعیین کنیم که بر اساس اون دیتا شیت این دایمنشن ها قرار داده بشن. توی این بخش میایم میگیم که اون تاپ اورلی بود، اون زرد رنگه که به صورت سفید توی PCB ها مشخص میشد.
میایم اون رو قطرش رو میگیم و حالا ابعادی که مد نظرمونه همونطور که میبینید اینجا رو نگاه کنید. من تغییر بدم برای مثلا من اینو میکنم 2. میبینید این بزرگتر شد. میاد اون حد فاصل اون قطعه با قطعه دیگه یا اون قسمت که قطعه میخوایم قرار بگیره چقدر میخوایم فاصله باشه با قطعه بعدی. این بیشتر برای این کاربردها حساب میشه. چاپ راهنما بهش میگن دیگه، که این راهنمایی میکنه که این قطعه توی این بخش قرار بگیره و میخوایم که با قطعه دیگه حداقل این فاصله رو داشته باشه. حالا تو بعضی جاهای این استفاده میشه دیگه، حالا بعضی جاهایی که دمای اون قسمت برامون مهم. بعد توی این بخش هم دوباره میاد میگه که اون تاپ اسمبلی بود که بهتون گفتم، میگه که آیا میخواهید که یه لایه‌های دیگه‌ای باشه که مثلا توی کارتون استفاده کنین از اون لایه‌ها. ممکنه که مثلا ما بخوایم که بخش مکانیکال باشه یا اسمبلی باشه که توی اینجا بهتون یاد دادم. میبینید این اسمبلی رو من یاد دادم که سوا کشیدیم تو حالت قبلی. توی اینجا به صورت اتوماتیک میتونید بیاید تعیین کنید. ببین میگه کدوم لایه میخوایم باشه، مثلا بذاریم لایه اسمبلی، بعد دقیقا مشخص کنیم ابعاد لایه اسمبلی مونو. مثلا میخوایم 3:2 باشه، مثلا این 3 باشه، مثلا این 2 باشه. دقیقا همون کاری که ما دستی انجام دادیم رو اینجا خودش میاد انجام میده. یا اصلا میتونیم بگیم به صورت دیفالت خودت در نظر بگیر. میبینید اینو کشید، اینها قشنگ خودش اومد به صورت دیفالت اون لایه اسمبلی رو برامون کشید. حالا اگه لایه دیگه ای مد نظرمون باشه میتونیم اون لایه رو هم اضافه کنیم، لایه‌هایی که ممکنه برای بخش قاب و اینا لازم بشه برای بعضی از قطعات که حالا عمده‌اش اسمبلی دیگه. پس می‌بینید این لایه اسمبلی رو هم اینجا میتونیم برای این حالت تعیین کنیم که خیلی خوب قابلیت مفیدیه. روش قبلی رو دیدیم که چقدر سخت بود. جوشواره خیلی هم جای خوبیه. الان خوبه اینجا. یکی بعد حالا اینجام که عنوان اون قطعه است و حالا دیسکریپشنی که براش داریم، حتما یادتون باشه که عنوان قطعه و دیسکریپشنش حتما به صورت کامل بر اساس دیتا شیت بیارید اینجا وارد کنید. این جزئیات خیلی مهمه. چه موقعی مهم میشه؟ زمانی که شما BOM تون رو میگیرین و حالا میخواین خریدتون رو انجام بدین. این جزئیات باید باشه که دقیق متوجه بشین که هر قطعه با چه مشخصاتی خریده بشه و حتی با چه مشخصاتی هم چاپ بشه دیگه، حالا مونتاژ بشه. بعد حالا میگه که این قطعه رو تو چه کتابخونه‌ای میخوایم قرارش بدیم، که ما حالا تو کتابخونه خودمون میخوایم باشه و حالا این فایل استپش رو میگه که تولید کنم یا نه. خب ما میگیم بله، حالا ما میخوایم این 3Dش هم باشه دیگه. میبینید فایل استپش. بعد میگه که میخواین امبدد بشه، یعنی تو همین فایل پروژه‌تون بیاد این قرار بگیره، یا نه میخواین مثلا توی بخشی ذخیره بشه. که ما میگیم امبدد بشه، یعنی تو همون فایل پروژه‌مون باشه. این باعث میشه که حالا ما پروژه‌های بعدی قشنگ شکلشو داشته باشیم. ببینید مثلا این اومد حالا این قطعه رو برای ما به این صورت تولید کرد. اینم شکل سه‌بعدیش که خودش اومده این شکل سه‌بعدی زیبا رو برای ما طراحی کرد با توجه به ابعادی که ما بهش دادیم. و حالا ببینید لایه تاپ اسمبلی رو هم خودش برامون کشید. می‌بینید این تاپ اسمبلی رو اومد خودش برامون کشید، یا تاپ اوورلی رو خودش اومد برامون به این صورت کشید. ببینید این حالتش خیلی جذاب تره. من خودم برای طراحی قطعات که میخوام انجام بدم از این حالت میرم جلو. هم شکل سه‌بعدی خیلی خوشگلی میده، همین لایه اسمبلی رو راحت برام هم میکشه دیگه. فقط حالا کافیه اون استرینگر که بهتون گفتم استرینگ دات دیزایناتور رو ولی براش بذارید، چون خودش به صورت خودکار این کار رو نمیکنه. بعد حالا هر تنظیمی هم که بخوایم میتونیم براش مشخص کنیم. این لایه سبز رنگ هم که میبینید، این لایه حالا زمانی که میخوایم PCB رو طراحی کنیم، کاربرد اینم بهتون بگم، نمیذاره به هیچ عنوان یه قطعه دیگه بیاد توی این محدوده سبز رنگ. یعنی اگه بیاد بهتون خطا میده. این هم حالا یکی از کاربردهای این لایه هاست که بهتون گفتم که آموزشمون حالا کامل تر بشه. ببینید دوستان، من آموزشی که بهتون میدم میخوام طوری باشه که بعدش بتونید برید وارد بازار کار بشید و کار کنید. و هدفم اینه که تمام جزئیات رو بهتون بگم. خب دوستان، به پایان یکی دیگه از سری از آموزش هامون رسیدیم. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. حتما سوالات، پیشنهادات و انتقادات خودتون رو برامون کامنت کنید
من توی این سری آموزش‌ها با تمام جزئیات مفاهیم رو بهتون یاد میدم که راحت‌تر بتونید وارد بازار کار بشید و در آینده بهتون یاد میدم که چطور با همین اطلاعات خودتون به عنوان یه فریلنسر کار کنید و درآمد دلاری داشته باشید. اگر این سری آموزش‌ها رو دوست داشتید حتما ما رو دنبال کنید. خدا نگهدارتون.